من دانشجوی تکنولوژیاهای کامپلیکاسیونی می باشم. سوال از دوست غیر مسلمانی من است. سوال چنین می باشد: برای چی الله خداوند خودش را نشان نمی دهد؟ چه خیلی که در دیگر دین ها است. دوستی من از خطای است. وی در مثال جسم، خصوصیت و امکانیت خدای خویش را می داند. برای چی الله خداوند خودش را نشان نمی دهد؟ تشکر. برادر سوال دادند از دوست خود که غیر مسلمان می باشد. برای وی تعجب آور است که چرا خدای مسلمانان در شکلی که هست خود را نشان نمی دهد. چگونه که در دیگر دین ها هست که آنها خدای خود را می بینند اما ما مسلمانان نمی بینیم. موافق دین اسلام الله خدای یگانه حقیقی است. اگر او خود را نشان دهد شما زنده نخواهید ماند. اینقدر او بزرگ و تواناست. مثال این در سوره طه است. وقتی موسی علیه السلام می گوید ای الله من می خواستم تو را بینم. الله جواب می دهد من نظر خود را در کوه ها می نهم. تو بگرد و نگر. هنگامی که موسی علیه السلام نظر می کند پس از هوش می رود. انا بر شما قدرت الله. وی چنین قدرت دارد و ما با این حالتی که هستیم با او روبرو شده نمی توانیم. معنای کلمه الله در سوره اخلاص در رقم 112 از 1 تا 4 آیت است که می فرماید بگو او الله یگانه است. او بی‌نیاز است، نه زاده است و نه زاده شده است و هیچ کس او را همتا نیست. اگر شما الله را با یگان چیز مانند یا برابر کردنی شدید این الله نیست. اگر پیروی کننده های دیگر دین بعضی چیز را خدای خود می حسابند و با این صحبت می کنند این خدای حقیقی نیست. من خودی حاضر 4 آیت از سخنان الله تعالی آوردم. اگر با این 4 آیت مطابقت می کنند این خدای حقیقی است وگرنه این فریب است. بگو او الله یگانه است. او بی‌نیاز است، نه زاده است و نه زاده شده است و هیچ کس او را همتا نیست. اکنون رخصت ده تا سؤال کنم. چه خیلی می شمارید برادر از همه مکافات عالی که هر انسان آرزو می کند؟ در کجاست آنی که سوال دادند؟ کجا رفتند؟ مرحمت برخیزید. مکافات عالی که هر انسان آرزو می کند. جنت. درست است که بالاتر از جنت نیست. هست؟ کسی گفت هست؟ بالاتر از جنت چیزی هست؟ هست. در حدیث گفته شده است که بالاتر از جنت. بر سوال جواب دهید هست یا نیست؟ هست. دیدار الله. بالاتر از جنت جنت الفردوس است و بالاتر از جنت الفردوس جنت الفردوس الاعلی و بالاتر از آن دیدار الله است. اما ما مردم به این حالتی که هستیم جمال الله را دیده نمی توانیم. اما ما وقتی که به جنت می درایم دانید که نه همه در جنت جمال الله را می بینند. تنها کسانی که در جنت الفردوس هستند و یا که در جنت الفردوس الاعلی در همسایگی پیغمبران هستند آنها می توانند جمال الله را بینند. الله همیشه جمال خود را نشان نمی دهد. ما همیشه مشتاق دیدار جمال الله خواهیم شد. جنت جایزه بلند است، نه بلندترین. درجه فردوس بالاست اما از این هم بالاتر دیدار جمال الله است. و برای همین بگو به دوست خود که اگر وی چنانه که الله در سوره عصر می فرماید مگر کسانی که ایمان آوردند عملهای صالح می کنند و یکدیگر را به حق و به صبر دعوت می کنند و به بهشت داخل می شوند. اگر وی مطابق قرآن زندگی کند وی سزاوار جنت الفردوس می شود و دیدار جمال الله به او میسر می گردد. امیدوارم به سوال شما جواب داده باشم.